سلام خانم. خدایا کمکم کن. الو. سلام. رسیدی؟ نه من هنوز نرسیدم. میگفتی ماماینا میمدن دنباله.
نخواستم مزاحمشون بشم. پس رسیدی خونه به من زنگ بزن. الو صدا نمیاد. الو سریع ببریدش اتاق عمل. میبخشید اینقدر رک میگم شما چیزی در حد یک جسد دارین تحویل ما میدین. گفته باشم لطفاً سریع مجوز عمل امضا کنید. این فرم رو باید پر کنید. نسبتتون با بیمارم بنویسید. خانم ببخشید. قبض باید پرداخت کنید. من تازه رسیدم ایران. اینقدر پول ایرانی ندارم. به هر حال باید پرداخت کنید. حداقل نصفشون. انتقالی دیگه موافقت کردم. حالا نامش هم قراره هفته آینده صادر کنم. چقدر طول کشید؟ چیز زیادی طول نکشید. حالا کجا خانم؟ فعلا تا وضعیت مریضی که آوردید مشخص نشه نمیتونید خارج شید. من میخوام برم از تو ماشین پول بیارم. سرکار خضری همراه این خانم تا ماشینشون برید و برگردید. بله خواهش میکنم بفرمایید. ایشالله تا فردا صبح به هوش میاد. خدا دوباره بهت بخشیدش. بهت قول میدم اگه همینطور عاشقونه بالا سرش وایسی خودت هم ازش پرستاری کنی زودتر از همه بیمارای دیگه از جا بلند میشه. شک نکن. من از این موردا زیاد دیدم. فکر میکنین خطر کاملا رفع شده؟ وقتی دکترش خندون گذاشت و رفت این حالش خوبه دیگه. میشه این اینجا بمونه؟ من زود برمیگردم. داشت یادم میرفت خودم رانندگی نکنم بهتره. هنوز تمرکز ندارم. باشه تا وقتی برگردین اینجا امانت میمونه. بله؟ منزل آقای سینان عبابی؟ بله بفرمایید. شما؟ من خانمشون هستم. امرتون؟ خانم چرا گذاشتید رفتی؟ متاسفانه دوباره حالشون بد شده. نیاز به یه مجوز عمل دیگه هست. نه شماره‌ای دادید نه چیزی. ناچار شدیم کیفو باز کنیم. آقا اشتباه گرفتین. لطف کنید مزاحم نشین. خانم عبابی من از بیمارستان عرفان زنگ میزنم. اگه به حرفای من شک دارین به شماره‌ای که روی دستگاه تلفنتون افتاده زنگ بزنید. آقای سینان عبابی توی این بیمارستان بستری‌ان. حالشون دوباره بد شده. یه مجوز عمل دیگه از شما میخوایم. هزینه‌ها رو هم باید هر چه زودتر پرداخت کنید. الو، شکل و قیافش یادتون نیست؟ شیفت من نبود. آخه اسمی مشخصاتی مگه نمیگی مجوز عمل رو امضا کرده؟ ببخشید ما پرستاریم، مفتش که نیستیم. الان عزیزم دکتر کریمی داخلی چند بود؟ اوکی سیاه مرسی. شما زنشی؟ یعنی چی خانم شما هم زنشی؟ ببخشید. میگم شاید یکی باش دشمنی داشته. یا شاید هم تصادف کرده. خواسته سوار کنه برداشت آوردتش اینجا. ممکنه نه؟ بله شاید. ولی شوهرتو پیچیده بودن توی رو تختی خیلی گرون قیمت.
بله بفرمایید. نکنه اصلا شوهر من نیست. ممکنه که پیش آزش زده باشن. کجا داری میری؟ از این طرف. هر کی بوده انقدر دوستش داشته که بیا همه چیزو به تنش مالیده. پلیس، بازجویی، ولی باز ورش داشته آورده اینجا. میگفت صبح از خارج اومده. پول بیمارستانم هنوز ندادن. پس این همه وقت میگفت برای کار مالزی هم رفته بود. پلن عمل دوم منتفی. حالش بد نیست ولی برای احتیاط بهتره یه مجوز دیگه داشته باشیم. من دیگه با ایشون هیچ نسبتی ندارم. بگین هم همراه محترمش بیاد امضا کنه. اجازه هست؟ بله. مدت‌ها بود حدس می‌زدم و هر دفعه هم به طرز احمقانه ای آرزو می‌کردم که اشتباه کرده باشم. ولی دیگه همه چیز تموم شد. برای من تو دیگه وجود خارجی نداری. مطمئنم که حتی تأسفم نخواهی خوند. الا در مورد خونه و سهام شرکت. البته خوشحالم که هیچ چیزی رو به نامت نکردم. حالا لطف کن هر چه زودتر این لکه ننگ از دامن خودم و خانواده‌ام پاک کن و از زندگیم برو بیرون. اون وقتی که با خیال راحت میتونی به همون عشق به ظاهر فراموش شدت برس. مژده. سلام آقای خجسته. سلام آقای شایان، حالتون چطوره؟ خوبین شما؟ سلام. زود اومدی؟ همه زنا مرداشون دیر بیان خونه نگران میشن. تو یکی برعکسی؟ نه. تلفن که کردی نگفتی میام. ترسیدم. چرا اینقدر میترسی همش تو؟ این آقای شایان چرا یه پرت و پلا میگفت؟ میگه مبارکه خانومم گفته زانتیا خریدی واسه خانومت. گفتم کدوم زانتیا؟ گفت ما که بخیل نیستیم، حالا خریدی چرا قایمش میکنی؟ زانتیای دودی. آشغال. فشار آب خوبه؟ بذار امتحان کنم. آشغال عوضی. چیزی شده؟ نه. اعصاب نمیذارم واسه آدم که. کیو میگی؟ چی بابا ولش کن. چیزی شده؟ آدم هرچی میکشه از دست همین رفیق رفقای قدیمیشه. یه چک میخواد پاس کنه وقتی که 1000 جور بهانه میاره. چی شد؟ فشار آب خوب بود؟ آره خوبه. مجید جان شما بگو. چی؟ سنگ کاغذ. سلام خانم دکتر. سلام. سلام.
تو مالزی اتفاقی افتاده؟ نه ربطی نداره. باشه. بده کارگزینی. لااقل تو خونه ای گزارش سمینار رو تکمیل کن بفرست. خیلی دیر شده ها. باشه خیلی ممنون. بله. منزل خجسته؟ بفرمایید. خانم شاکری؟ بله. چند لحظه تشریف میاریم بیرون؟ شما؟ نمیخوایم خونه مزاحمتون بشیم. اگه ممکنه تشریف بیارید بیرون. بله. امرتون. بفرمایید سوار شین لطفا. قرار نیست ماشین رونده بشه. من بیرون وای میسم. بفرمایید. بفرمایید. واقعا غافلگیر شدم. میدونستم خوب شدی. به بیمارستان زنگ زده بودم ولی نمیدونستم انقدر خوب. حالا غافلگیریت برای بعده. زنم همه چی رو فهمیده و ول کرده رفته. خیلی چیزا رو با خودش برده. متاسفم. اگه فقط یه ساعت بیشتر تحمل میکردی لازم نمیشد کیف منو باز کنن، بزنم زنگ بزنن و همه چی رو بشه. واقعا متاسفم. متاسفی؟ تمام شد؟ همین؟ من به خاطر خودت رفتم. به خاطر سلامتیت. سر من ضربه خورده. تو داری پرت و پلا میگی؟ پای زن من وسط اومده، یعنی وسط کشوندیش. پای شوهر تو هم باید وسط بیاد. زندگی من از هم پاشیده، زندگی تو هم باید از هم بپاشه. تازه اینجوری یر به یر نمیشی. بازم تو جلوتری. سالم و قبراق. آماده مثل همیشه بازم همه رو بپیچونی. برو منتظر اون بلایی باش که سرت میاد. برو. کاری داشتید آقا نعمت؟ آقا گفته بودن بیام درختای اون پشت هرس کنم. بفرمایید. حالشون خوب شد؟ کی؟ ببخشید مثل اینکه فضولی کردم. خسته نباشید. دست شما درد نکنه. حال خانومت چطوره؟ به لطف آقا خوبه. قرصش که تموم نشده. دیگه قرص نمیخوام. ممکنه لازمت بشه. اگه بازم احتیاج داشتی بگو. نبودی اداره؟ به همرام زنگ میزدی. من چه میدونم همراهت کی بود؟ رفته بودم بازرسی مراکز. حالا چه کار داشتی؟ هیچی. دلم برات تنگ شده بود. تقدیم با عشق. این روزا خیلی مد شده نه؟ I love you honey. نذار تو پیش دستی. بعد گلو بگیری، بو بکشی، یه لبخند. I love you too. آخه حق داری ندونی باید چی کار بکنی. تا حالا کادویی که بوی خوش بده از من نگرفتی که؟ همیشه یه سندی، جواهری، طلایی، چیزی. چی شده؟ امروز خیلی سرکیفی. نکنه رفته رو قیمت زمینای نمک آبرو؟ نه اتفاقا
تازه یه چک 35 میلیون من برگشت خود خبر نداری. باز قضیه همون چک است؟ شارلاتان میگفت خود خانومت بوده. خودش. آقا بالاخره بعد یه ماه قرار بود جونش بالا بیاد چکر رو پاس کنه. یکی بهش میگه من تصادف کردم، نمیدونم سرم کجا خورده تو بیمارستان بستریام. حالا بعد 2 هفته که غیر زده بود قسم که به خدا خود خانومت بوده. بچه‌ها دیدن که هراسون تو رو، یعنی منو آورده بیمارستان. اونم از خدا خواسته گفته ما که نیستیم، بی خیال چک شده. کی؟ هیچکی. یه خالی بند. آرشو که یادته. میگه شنیدم بیمارستانی، گفتم بیام پول اونجا بهت بدم. بعد گفتن یه مریضی به همچین اسمی اصلا نداریم. مرتی که چاخان. بابا این داستانا رو سرهم کرده که از زیر چک در قالتا. میگه پرستاره گفت شوهرش زخمی شده، نمیدونم امیدی به زنده بودنش نیست. گفتم ببین اگه ثابت کردیم که خانم من با چشمای گریون واسه منی که زخمی شده بودم داشته پذیرش میگرفته یا اصلا خانم من تو بیمارستان بوده، اون 35 میلیون که هیچ، یه چیزی هم میذارم روش میبخشم بهتون. راستی این قاب عکس عروسیمون کو؟ قابش شکسته بود، دادم درستش کنم. شناسنامه‌تو کجا گذاشتی؟ همیشه توی کموده بود. اونجا نیست. واسه چی میخوای؟ نمیتونم بگم. سورپرایزه. این دفعه زمینه یا باغ؟ بگم که دیگه سورپرایز نیست. شاید هم یه ویلا باشه تو شمال. حالا چرا شمال؟ مگه نمیگفتی زمان دانشجویی همش میرفتی شمال؟ ازش خیلی هم خاطره داری. حالا میگی کجاست؟ پیش مامانمه. برای مستمری بابا لازم داشت. جان این زمین کلاردشت و استعلام شهرداریش هم گرفتم، فقط موند ثبت و دارایی. اینو فقط تو میتونی زحمت بکشی، من خیلی گرفتارم این روزا. تو فقط کافیه به کارت من بدی، همه کارش از بوفته من. قربون دستت، خیلی لطف میکنی. هیچ بعد داشت چقدر دادی؟ اونو 50 میلیون میخواست ولی من 30 میلیون بیشتر ندادم. پس تا اینجا که میشه 37 تا. آره دیگه تقریبا. مرسی، ما خودمون برمی‌داریم. الان بعدجوری پول دارم، دستم تنگه. زمین اصفهان رو باید سریع برسونم، ولی اگه شده مفت بفروشم به این شیبانی نمیدونم. خیلی به دست پا میزنه ولی کور خونده. به هر روشی که تو بگی متوسل شد. نگاه کن بیشرف چه پیغام فرستاده. گفته اگه ملک اصفهان رو به کسی دیگه بفروشی زندگیتو به هم میریزم. عطایی داره ازت؟ نه بابا چرا میگی مرتی که قالتا. تو وقتی قبول کردی بری اصفهان باید از اول شرط و شروطتون رو بذاری. نه اینکه همینطوری بهش اعتماد کنی. باور کن روح منم از این قضیه خبر نداشت. من چی می‌دونستم شیبانی بر من نقشه کشیدی. تو چرا اینقدر زحمت میدی به خودت؟ خب میگفتی شمسی خانم میومد کمکت؟ کار داشت، گفتم یه چند روزی نیاد. تو که شیبانی خوب میشناختی. قبلا باش معامله کرده بودی. آها. ایشالا دفعه دیگه. باشه. پس دیگه پیگیری این قضیه با تو دیگه سپردی به من. خیالت راحت باشه. ممنونم. منم تا فردا ظهر برات بقیه مدارک رو فکس میکنم که دیگه مشکلی نداشته باشی. تشریف میبرین؟ با اجازه. خواهش میکنم. شب بخیر. قربانش. آقا اون قضیه شیبانی هم بین خودمون بمونه لطفا. خب خیلی لطف کردی. آقا دیگه خبر از تو. خب تونستی فردا سر با من بزن دفتر. حالا ببینم چی میشه. قربونت.
الو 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 کی بود؟ حرف نزد، مزاحم بود. ما هیچ وقت مزاحم نداشتیم. اگه تلفنمون شماره مینداخت میفهمیدم این آقای مزاحم کیه. از کجا مطمئنی آقاست؟ گفتم که حرف نزد. آره خب راست میگی. الو فوریسای پلیس بفرمایید. سلام. سلام علیکم. ببخشین یه زانتیای دودی که نمرم نداره یه مدتی جلوی خونه ما پارک شده. یعنی مورد مشکوکه؟ فکر میکنم دزدی باشه. آدرستون لطفاً؟ لواسون؟ Mozart, Wolfgang Amadeus. I had a long talk with the lady in musical therapy, Johnny. She says that Mozart's the boy for you, the one that sweeps the cobwebs away. What the lady said. You know, it's wonderful how they have those hits on John. They have music for dipsomaniacs, music for melancholiacs. صداش بیدارت کرد؟ نه تشنمه. تو برو بخواب من آب میارم. رو تختی رو چرا عوض کردی؟ اون قبلیه چی شد؟ دادمش خوشویی. آها. بله بفرمایید. با آقای نوابی کار داشتم. خانم رفیعی؟ نه خیر، من از بنده رو میشناسن. من کار مهمی باهاشون دارم. لابد خبر دارین آقای مهندس تو جاده تصادف کردن. کی؟
حدود 3 هفته پیش. الان حالشون چطوره؟ یه مدتی اصلا شرکت نمیان. بیشتر دنبال دوا درمونن. MRI، CT اسکن. متاسفانه چیزیشون شده؟ دعا کنید. ممکنه از کمر فلج بشه، خدایی نکرده. ببخشید ناراحتتون کردم. حالا امرتون چی بود؟ من حتما باید خودشونو ببینم. تلفنشونو چند روز جواب نمیدن. فکر میکنم شمارهشون عوض شده. نه عوض نشده، همونه. میخواین شما شماره خودتون رو بدین. ایشون تماس گرفتن، میگم حتما به شما زنگ بزن. باشه. اومد گوشی. من بعدم با تماس میگم. فکر کرده بودم برای ابد منو از ذهنت بیرون کردی. 1 ساعت دیگه بیا پارک جمشیدی، همون جای همیشگی. به فکر نمی‌کردم انقدر زود دلت برام تنگ بشه. پای شهروزو چرا وسط کشیدی؟ پای زن من چرا وسط اومد؟ اگه فقط به خاطر زنته، حاضرم برم باش حرف بزنم برگرده سر خونه زندگیش. دیگه حالا خیلی دیر شده. رفت برای همیشه. ولی من هنوز به شهروز هیچی نگفتم. کاری هم نکردم که پاش وسط بیاد. تو که منو خوب میشناسی. همه بدیام نوک زبونم و همه خوبیام ته قلبم. اونو میبینی؟ اینو نه. هیچ وقت ندیدی. من به شهروز هیچی نگفتم. اومده بودم اینجا داد بزنم، بد و بیراه بگم، ولی دلت به حالم سوخت. به حال بدبخت علیلی که یه عمر قالش گذاشتی. میدونم باور نمی‌کنی. رفتم که تو زنده بمونی. باور نکنم خیلی بهتره، چون اون وقت باید بگم خیلی ممنون فرشته نجاتم، الهه حیاتم، که میدونم اون وقت خیلی اذیت میشه. اگه بگم زندگی تو سیاه میکنم عصبی میشی. شدم شمشیر دودم. میبینی تقدیر رو؟ فکر میکردی یه روزی اینطوری تقاص پس بدی؟ گفتم که باورش خیلی سخته. 5 سال پیشو میگم. اون موقع هم رفتی که من بمونم؟ اگر عروسیمون سر میگرفت میدونم بعد از 1 ماه کارمون به طلاق میکشید. اون وقت با یه خاطره بعد از هم جدا میشد. یعنی باید تو جای هر دومون تصمیم میگرفتی. راستی امانتی پیش من داری. یه رو تختیه. زود نمیرفتی به خودت پس میدادم. میفرستم برام. من الفا رو تکرار میکنم، شما هم پشت سر من تکرار کنید. تا کی میخوای مرخصی تو تمدید کنی؟ خودم هم نمیدونم. آخه چی شده؟ چرا بعد سفر یهو اینقدر عوض شدی؟ درست میشه. فقط یکم بهم فرصت بدی. این آقای شایان هم ولکن نیستا. معلومه خانمش حوس زانتیا کرده این قصه رو برای سرم کرده. بهش گفتم آقای شایان زانتیا کدومه؟ خب من اگه زانتیا خریده باشم دیگه چرا قایمش کنم؟ حالا خدا رو چه دیدی؟ چکامو وصول کردم، شاید زانتیا هم خریدم واسط. دوست داری زانتیا؟ من از زانتیا متنفرم. بیچاره آقای شایان. به خانمش بگه اشتباه دیدی چه علم شنگه‌ای را بندازه که به خدا با همین 2 تا چشای خودم دیدم خانمش داشت با زانتیا دودی میومد، نمیدونم میرفت. درسته این آرش یه حرفایی میزنه که اصلا به عقل نمیگنجه. چی میگه؟ مرتیکه پرو باز میگه تو بیمارستان بودی. میگه سر تاریخ چک بحث داشتم با اومدم بیمارستان ندیدمت. میگم من بیمارستان بودم، میگه آره، تازه خود خانومت هم بود.
دم درم با مأمور انتظامی جلوی بیمارستان جر و بحث میکرد و یه تو می‌خواستی از بیمارستان بری بیرون اون نمیذاشته، داشتی باش چونه میزدی، حرفایی میزدن. حالا کی این قضیه رو دیده؟ سیامک. هم قسم آیه به خدا خود خانومت بود ولی ما رو تحویل نگرفت. سیامک؟ آره، فیلم بردار عروسیمون. حالا قرار شده یکی از همین روزا با اون مأموره رو درود کنم. یعنی چی؟ یعنی هر کی هر چی گفت تو باید اعتنا کنی؟ برای چی پای منو وسط میکشی؟ خب حرفی که تو جمع زدم دیگه نمیتونم بزنم زیرش. والا بعد 35 میلیون چک و یه جا ببخشم بره. ولی من از خودم و خودت خیالم راحته. یادت گفتی مطمئن باش که با همون پرنسیپ یه مهندس میرم تو کار بساز بفروشی؟ ولی حالا شدی عین دلالا. حرف زدنت، شرط بستنت، همه کارات یه جور دیگه ای شده. آره، ولی هنوز یه خصلت مهمشون رو یاد نگرفتم. دروغ گفتن. پس هنوز امیدی بهم هست. تو چی؟ هنوز که ازم ناامید نشدی؟ بله؟ مزاحم بود. دیدی که تا اینجاش به من ربطی نداشته، ولی خب امروز خودش بهم زنگ زد. شهروز خان عزیزت میخواد با هم حرف بزنه. بچه زرنگیه، کلی راجبم تحقیق کرده، از همه جیک و پوک هم خبر داشت. حقیقتو بهش میگی؟ وقتی یه ماجرای اینقدر غیر قابل باوره باید یه داستان باور کردنی ساخت. درست همون چیزی که همه میتونن حدسشو بزنن. یه گناهکار پشیمون بیشتر با عقل جور در میاد تا 2 بیگناه مظلوم. خجالت نکش، بگو. اگه دوست داری رول آدم بدر من بازی کنم بگو. من که دیگه چیزی واسه دست دادن ندارم. حسابای مسدود، بی خانمان، جسم علیل، شرکتی که دیگه به زودی حتی توش رام نمیدن. با این همه دیوونه مثل من جسارتشو داره. حاضر هر کاری بکنه برای کسی که یه موقعی خیلی دوستش داشته و هنوزم. بعد از اون ماجرا با خدا عهدی بستم که حاضر نیستم بشکنمش. زندگی تو رو هم با همون پس گرفتم. عجب زندگی دلچسبیم. پس چرا با همون عهد مقدست نمیری زندگی خودتو پس بگیری؟ این بازی ظاهراً یه قربونی دیگه میخواد. منم که سهممو دادم. پامم وسط بیاد میتونم بگم تو همه چی رو به من نگفته بودی. همینا واسه تبرم کافیه. اما تو چی؟ خیلی عوض شدی. برای هر دومون متاسفم. دیگه ببخشید مهندس، سر خود فضولی کردیم. چون زیر بار نمیرفتی خواستیم ثابت کنیم. امیدوارم دیگه برای یه پول بهونه نیاری. حاضر بودم 2 برابر اون پول بهتون میدادم، ولی حرفاتون دروغ بود. خیلی خوب، برو دیگه. سلام آقا. سلام علیکم. خسته نباشید. زنده باشید. ببخشید، غیر از شما یه نگهبان دیگه هم
با مأموره چند حساب کردی؟ با 200 تا میشد زبونشو بست. بیشتر که بهش ندادی. البته اگه زیادتر هم باش حساب کرده باشی خیلی مهم نیست. مثل باغبونمون که کم بهش دادی. این نشون میده هنوز آماتوری. باز جای امیدواری هست. مگه نه؟ با تو هم مگه نه؟ چقدر میخوای عذابم بدی؟ همونقدر که تو توی مدت عذابم دادی. با سکوتت، با لبخندهای زورکیت، با غذا درست کردنات. دلت میسوخت با عالم نه؟ میگفتی آخه تفلکی عجب موجود خر بدبختیه، گناه داره، بذار خودم بهش محبت کنم. آره؟ بهت حق میدم شهروز. من نمیگم کاملا بیگناه بودم. قبول دارم تو این سالا خیلی چیزا رو ازت پنهان کردم، ولی میتونم برات توضیح بدم. تو باید آروم باشی، به تمام حرفای من گوش بدی. دیگه خیلی دیر شده. همه چیزایی که باید تعریف کنی که همه باور کنن بذار واسه روز دادگاه. البته شاید اون خیلی کاملتر از تو بتونه برای قاضی ماجرا رو تعریف کنه. مجروحو میگم. داری همه چیزو خراب میکنی. من میتونم توضیح بدم. اینقدر زود قضاوت نکن. موبایل. گفتم گوشی تو بده به من. ایناش این شمارشه. توی این مدت چند بار بهش زنگ زدی؟ اسمش سیناست. نه اینو میگم. اینه دیگه نه؟ اشتباه که نمی کنم. خودشه دیگه. نگاه کن. ها؟ درست میگم دیگه. نه باید همین باشه. این نیست؟ اینا تو باغچه خونه ما چه غلطی میکنه؟ ها؟ تو هنوز نفهمیدی که سرگرمی گربه ها زیرور کردن خاک باغچه است؟ اون زانتیای دودی مال محسن بود. خودم گفته بودم بذار دم در. بازی پلیس، جره ثقیل، همه مسخره بازی‌های دیگت. برو بیرون. برو بیرون. گفتم برو بیرون. میشنوی نسیم؟ صدای دانیاله ها. همش میخواست با اولین کسی که حرف میزنه تو باشی. امروز میام دستبوست با دانیال. قربونت برم الهی.
سلام. سلام، بفرمایید. خانم نسیم شاکری؟ بله. یه بسته سفارشی دارید. لطف کنید اینجا دیگه امضا کنید. متشکرم. سلام آقا. سلام آقا نعمت. تو این 2-3 روزه که من نبودم خانمم خونه بود؟ از همون روزی که شما نیومدین من دیگه ایشونو ندیدم. فقط همون آقایی که گفتم دوباره پریروز اومد، زانتیاییه. میخواست با شما حرف بزنه، دید شما نیستین، اینو داد و رفت. احتمالاً با دروغایی که برات سرهم کرده حسابی خام شدی. من نه دل خوشی از اون دارم نه از تو، ولی میخوام ببینم تو حقایقی رو بهت بگم که از شنیدنش حیرت میکنی. به نفعت این فرصت رو از دست ندی. سلام آقای مهندس. سلام. سلام. خانم اینو کی آورد؟ پستچی آورد آقای مهندس. میدونم که شاید این داستان رو باور نکنی، ولی حداقل به احترام زندگی مشترک ولی کوتاهمون ازت میخوام فقط برای یک بارم که شده اونو بخونی. همین. لااقل اینطوری مطمئن میشم که بعدها خودم رو سرزنش نخواهم کرد. ماجرای دیدار مجدد من با سینا نوابی به طور کاملا تصادفی و پس از بازگشتم از سفر مالزی در فرودگاه تهران اتفاق افتاد. بعد از 5 سال که همه چیز فراموش شده بود، البته ظاهرا فقط برای من، نه اون. اینو از اولین جملاتی که به زبون آورد فهمیدم. از همون ابتدا با حرفاش تمام گذشته رو جلوی چشام زنده کرد. همه چی از یه دعوت ساده شروع شد. منم که از دیدنش شوکه شده بودم اصلا نفهمیدم چی شد که خواستش رو پذیرفتم. انگار تمام ارادم از دست داده بودم. ایشون که خریدار هستن باید تشریف بیارن تهران، نه اینکه من پاشم بیام اصفهان. زمین تو اصفهانه که باشه، چه ربطی داره؟ مگه دوره ناصرالدین شاست؟ نه عزیزم، این حرفا نیست. این آقا اگه پول داشت و چاخان پاخان نمی‌کرد میشد تو همون تهران قولنامه رو نوشت، بعد با یه وکالت محضری ساده بقیه کارا رو حل کردین. همه بازی لازم نبود. ببخشید. من که دیوانه نیستم بیام زمین خودم رو دوباره ببینم. یه لحظه گوشی یه لحظه خواهش میکنم. بله. الو.
فقط محض همون نیمچه رفاقت عهد بوق و اصرارای جناب عالی من چند تا خریدار دست به نقد رو تو تهران ول کردم، پا شدم اومدم اینجا. حالا آقا گوشیشو واسه من خاموش کرده. اگه بهت زنگ زد بگو دیگه رو من حساب نکنه. منم با اولین پرواز برمیگردم تهران. خداحافظ. ببخشید آقا اون ساکو لطف میکنید. اصلا فکر نمی‌کردم ایران باشی. اینجا زندگی میکنی؟ آره. چقدر دنبالت گشتم. حالت چطوره؟ خوبی؟ چی باید بگم؟ ازدواج کردی نه؟ آره. درست چی؟ تموم شد؟ تغییر رشته دادم. گفتار درمانی. 2 سال پیش تموم شد. با همه اتفاقای گذشته الان که دیدمت بازم دلم لرزید. بگذریم سینا. چرا حالم گذاشتی؟ فکر نکردی چه بلایی سرم میاد؟ حالا کجا میری؟ ماشین هست اگه میخوای برسونم. نه خیلی ممنون. میان دنبالم. خداحافظ. ببین این کارت من پیشت باشه، گمت نکنم. یه موقع اگه کاری داشتی بهم زنگ بزن. باشه خیلی ممنون. مراقب خودت باش. تو هم همینطور. خداحافظ. متاسفانه موبایل آقای واحدی هم در دسترس نیست. من واقعا شرمنده‌ام. شما چرا شرمنده این؟ شما مقصر نیستین که خانم. به هر حال من از طرف ایشون از شما معذرت میخوام. آخه جالب اینجاست خودش هی اصرار داشت که من زودتر پاشم بیام که به این تعطیلی آخر هفته نخوریم قال قضیه رو بکنیم. و الان من 3-4 تا آپشن عالی دیگه داشتم. اصلا برام مهم نبود که بشه یا نشه. باور کنید برای آقای شیبانی هم یه کار اضطراری پیش اومده بود. و الا برای ذوق قرار محضرم گذاشته بودن. خانم من برمیگردم تهران. راجع به واگذاری هم بعد از اول فکر کنم. ولی به من سپردن تا فردا که میرسن همه جور وسایل آسایشتون فراهم شه. زنگ زدم هتل جا رزرو کردم. این الان خانومم بود که مرتب از فرودگاه زنگ میزد. بعد از 2 هفته از یک کنفرانس علمی تو مالزی برگشته، توقع داشته که برم دنبالش ولی من نرفتم. چرا؟ چون تو این خراب شده گیر افتادم. حالا بعد از فرودگاه جاده قم ماشین میگیره بره لواسون. به هر حال من نمیخواستم که کنسل کرده باشم. فکر میکردم آقای شیبانی هم همینقدر به قرارشون پایبندن. حالا فکر کنید 2 هفته و 1 روز. خواهش میکنم به خانمتون زنگ بزنید بگید فردا میای. نمیتونم. فکر میکنه شاش دهنسوزیه. شیبانی رو گفتم. شما که دوست نداری من کارمو از دست بدم. خب معلومه که نه. دلش واسه صاحب دوست داشتنیش تنگ شده. حواس پرت شدم. معذرت میخوام. اونی که باید عذرخواهی کنه منم. شاید حرفای من باعث شد حواست پرت بشه و اینو یادت بره. متاسفم. دست خودم نبود. من هر جوری شده میخوام این آقای خوششانس رو ببینم. بهش تبریک بگم. ایشون میاد دنبالت دیگه. به نظر تو ما میتونیم با هم دوست بشیم؟ منظورم آقا شهروز. بله آقا شهروز. 2 تا دوست خانوادگی صمیمی. چرا که نه؟ خیلی هم خوشحال میشم. مطمئنم خانومم هم از دوستی با تو خیلی خوشحال میشه. مگه تو هم ازدواج کردی؟ خیلی خوشحال شدم. تبریک میگم. الو. سلام شهروز جان.
منم داشتم میگرفتمت. آره من فرودگاهم. کجایی؟ اصفهان؟ خیلی خوب. باشه نگران نباش. من خودم میرم. باش. زنگ میزنم. خداحافظ. ظاهرا از دیدن ایشون محروم شدیم نه؟ حیف شد. ولی من هنوزم میتونم برسونم تا. البته اگه اشکالی نداره. نه خیلی ممنون. راه من دوره. مزاحم نمیشم. دست شما درد نکنه دیگه. یعنی ما از مسافرکشای فرودگاه هم غریبه تر شدیم. نه رام دوره. از نوشهر که دیگه دورتر نی؟ ویلای بابام یادته؟ نفروختیمش. حالا چی هنوز هست؟ آره. گاهی با بچه‌ها میریم. با کیا؟ خیلی. علیپور و شقاقی یادته؟ آره. با هم ازدواج کردن بچه دارم شدن. حالا کجا باید بریم؟ چه شد؟ بیا دیگه. از هر جایی که شما بگید شروع میکنیم. بریم بناهای تاریخی داخل شهر رو ببینیم. باور میکنید من تا حالا این همه اصفهان اومدم هنوز هیچ جاشو ندیدم؟ همیشه یه کاری، مشغله، گرفتاری چیزی پیش اومده. پس معلوم میشه از اون مردایی هستید که خیلی به خودشون بدهکارن. ای همچی. منو باش همه این سالا تو تهرون دنبال یه نشونی از تو میگشتم. البته این اواخر دیگه مطمئن شده بودم ایران نیست. حالا چرا لباسون؟ خاصی دست کسی بهت نرسه ها؟ هیاهوی شهر رو دوست ندارم. تو که اون موقع عاشق شلوغی بودی. دنیا عوض میشه. آدما عوض میشن. سر عقل میان. ولی من دوست داشتم همون 5 سال پیش زمان وای میسته. میبینی؟ هنوز یادآوری تو رو همیشه به خصوص وقتی میرم شمال فکر کنم دیگه مژده بو برده حتی بروم نمیاره. راستی یادم رفت بگم اسمش مژده است. زنمو میگم. چه اسم قشنگی. 1-2 مرتبه راجبت ازم سوال کرده. به آلبوم عکسای دانشجوییمون خیلی علاقه داره. میگه این دختره کیه همیشه همه جا باهاته. منم میگم یه عشق قدیمی فراموش شده. مسیر مشغول رانندگی هستند و در خودروها با صبر و تحمل شرطه مشکل برطرف بشید. از توجهتون بسیار سپاسگزاریم. روز خوب داشته باشید. میبینی؟ امروز من روشنسم. میگم خانم فرشته صدام کنید آقای مهندس. البته میبخشین که من زیبایی فرشته ها رو ندارم. اختیار دارین. در واقع تقصیر پدر بزرگم.
اون این اسمو برام گذاشته. چرا تقصیر؟ اتفاقا خیلی هم اسم مناسبیه. خدا رو شکر خوش اخلاق شدید آقای مهندس. من راجع به این انعکاس خیلی شنیده بودم، ولی هیچ وقت نشده بود که از نزدیک بیام ببینم. درست اینجا زیر گنبد. چه حالی داشتن معمارای اون موقع. درست وسط مسجد زیر گنبد یه چیز ساختن. چه حکمتی داشته؟ اونا حتما میدونستن که 400 سال بعد یا آقای مهندس بهونه‌گیری میاد اصفهان، هی دلش برای خانمش تنگ میشه، خانمش کنترل از راه دور مرتب بهش زنگ میزنه، خلاصه حالش خوب نیست دیگه. یه همچین اسباب بازی رو درست کردن که سرش گرم شه، بلکه بخنده. بابا بخنده، این من نگام کن. خب صبحونه چی بکنیم؟ تو هواپیما یه چیزایی خوردم. روز که منم تو همون هواپیما بودم و خوردم بهونه است. میگم بریم بشینیم یه خورده گپ بزنیم، یه ذره درد دل کنیم، از دنیا بنالیم. چی میکنیم؟ باز به ساعتش نگاه کنم. بابا زودتر از مسافر کشان نرسونم، دیرتر نمیرسونم. نگران نباش. سلام. سلام نسیم جان، رسیدی خونه؟ نه تو راهم. امضا کردی؟ نه بابا، مهدی که الکی میگه رفته آبادان. خب به این بهونه که حال پدرزنش خراب شد، ولی من مطمئنم میخواد تو این فاصله یه استلام دیگه از سطح بگیره که زمین وخمی نباشه. حالا چه کار میخوای بکنی؟ نمیدونم، الان میبینم اگه بخوام امشب با پرواز خودم برگردم احتمالاً هفته دیگه باید دوره بیام. خب بمون فردا بیا. نگران تو هم آخه. قرار رسید. فکر میکنم یه روز دیرتر اومدم. واقعا اگه من فرشته‌ای مثل تو رو نداشتم چیکار می‌خواستم؟ الو صدا میپیچه. الو صدای تو خوب میاد. نه صدای تو رو نمیگم. الو شهروز. الو آنتن نمیده. صدای منو میشنوی؟ من صدای تو رو دارم. اگه میشنوی من بهت زنگ میزنم. الو خدافظ. الو میدونی یاد چی افتادم؟ رفته بودیم کو، انگار دیروز بود. سرکار تو نوشابه من فلفل ریخته بودی تا 2 روز همینجوری. حالا تو فلفلی تو چای من نریخته باشی. نترس، من اهل تلافی نیستم، ولی عجب روزایی بود. یه وقت خانمت نگران نشه. نه بهش زنگ زدم، گفتم پروازم افتاده عقب. گفتم شریک تجاریم باید میومد امضا میکرد، نیومد، افتاده پس فردا. بالاخره یه روز همینطوری گیرمون بیاد غنیمته دیگه. ببینم مگه این شهروز خانه شما شهروز دیگه درسته؟ از این زبل بازی ها نداره؟ چیزی که مرسی. من اصلا حالم خوب نیست. هوا اینجا خیلی دم داره. من میخوام برم تهران. ببخشید. تو غذاتو میخوردی؟ همچین گفتی حالم بده، ترسیدم. چمدونمو برمیدارم برمیگردم. میرسونمت. نه مزاحمت نمیشم. نمیخوام تا در خونتون ببرمت زنت ببینه، تا فرودگاه میبرمت. من از زنم هیچ ترسی ندارم، ولی میخوام برگردم تهران، چون واقعا حالم خوش نیست. نمیدونم چمه. بور گرفتم. اینو زودتر میگفتی. سوارشو ببرمت هتل، یه دوش بگیری آروم شی.
خیلی سخت میگیری. بذار شل کنم این گرم. منم مثل تو با پول ازدواج کردم. ازدواج من با شهروز به خاطر پول نبود. پس عاشقش شده بودی؟ نه، عاشقش نیستم. عاشقش نیستی یا نبودی؟ هر دو. دوستش داشتم و دارم. دوست داشتن خیلی بهتر از عشقه. باور کن سینا، نه دیوونه بازی های عشقو داره، نه خیلی زود تموم میشه. عجب چقدر عوض شدی. تو که میمردی واسه خل بازی های من، پلک زدن ها، دست و پا گم کردن ها. سینا الان 5 سال بعدها من که چیزی نگفتم، حرف بدی زدم؟ نه، فقط نمیخوام آرامشم به هم بخوره. خوش به حالت. حداقل یه آرامشی داری که نگران از دست دادنشی. موندم تو حکمتش. بعد این همه سال توی پرواز باز باید همدیگه رو ببینیم. اونم زمانی که دیگه ما باید همدیگه رو فراموش کنیم برای همیشه. بله. کیه؟ انقدر عجله داشتی در حیاتم باز گذاشته بودی. قرار شد فقط منو فراموش کنی، نه دوباره اینا رو. معذرت میخوام. خیلی ممنون. نترس. کرایه حمل بارم رو ازت میگیرم. مجبور شدی دوباره منو ببینی. بذارش همینجا. کار را که کردن که کجا ببرم؟ بالا؟ نه. یه چمدون کوچیکم بود. چمدونا رو بذار همونجا. بذار دستامو بشورم میارمش. کجاست؟ آب خنک نداری؟ این گلوم مرسی. خونه قشنگیه. عجب هوم آفیسی. خوبه. حالشون چطوره؟ پدر 2 ساله که فوت شدن.
با اون ظلمی که در حق ما کرد امیدوارم روحش در آرامش باشه. کی میدونه؟ شایدم خودت زده بودی زیر همه چی و اون بیچاره بدشون. بس کن سینا. نه آخه اگه تو خودت نمیخواستی بابات چطوری میتونست جلوت در بیاد؟ 500 سال پیش که نبود. دختر یکی دونه آزاد عزیز دردونه یهو میشه دختر مفلوک گوش به حرف بابا. باور کردنش همون موقع هم ساده نبود. ازت خواهش کردم. من میخوام بدونم این چیش از من بهتره. نه تو رو خدا قضاوت کن دیگه. این سر و ریختشه. با این لباس کلی آرایشگاه رفته، کلی نور دادن رو صورتش تا تازه دل سرکار رو به دست بیاره. واقعا چی بود؟ پولدار بود؟ خوشتیبتر بود؟ خونواده اصیلی داشت؟ چی بود؟ ده بگو دیگه لعنتی! برو بیرون! تو و پدرت از اعتماد من سوء استفاده کردین. حق نداشتین همه چی رو از بین ببرین. از خونه شوهر من برو بیرون. بدش به من. برو بیرون! گفتم بدش به من. میگم برو بیرون! بدش به من. باشه چشم. تماس بگیر. تماس بگیر. جواب نمیده. چه خجالتی؟ چی کار میکنی؟ خسته شدم اون پایین.
ایشالا تا فردا صبح به هوش میاد. خدا دوباره بهت بخشیدش. بهت قول میدم اگه همینطور عاشقونه بالا سرش وایسی خودت هم ازش پرستاری کنی زودتر از همه بیمارای دیگه از جا بلند میشه. شک نکن، من از این موردا زیاد دیدم. خانم کجا؟ من که قبلا بهتون عرض کردم که شما نمیتونید از بیمارستان خارج بشید. مورد شما که عادی نبوده. آقای محترم من میخوام برم منزل لباس بیارم. بعدم به شما گفتم که ایشون سرش خورده پله. تا ایشون به هوش نیاد و خودش ماجرا رو تعریف نکنه و حرف شما رو تصدیق نکنه، شما نمیتونید از بیمارستان خارج بشید. ماشین ایشون که اینجا هست، کیفش هم که گذاشتم داخل. ماشین که متعلق به مضروبه. ضارب، البته منظورم شما نیست. متعلق به ضارب احتمالی که نیست. حالا میگید من چیکار کنم؟ زنگ بزنید یه نفر وثیقه بیاره. پرونده رو که من تنظیم کردم میفرستم آگاهی، اونجا دقیق بررسی میکنن. اگر اجازه دادن میتونید تشریف ببرید. بابا آقا من کسی رو اینجا الان ندارم. یعنی هیچ کی رو نداری زنگ بزنی یه نه ساعت؟ ندارم. خیلی خب پس بفرمایید لطفاً. بفرمایید تو. بفرمایید. این چه جور جای دیگه اینجوریه که نام ماشین داره میرسن؟ عجله نکن آقای مهندس، رسیدیم میبینیم. تصادف شده؟ گشت پلیس. بعد از یه روز کار و خستگی مردم زدن بیرونی حال هوایی عوض کنن. حالا باید جواب پس بدن. یکی مست نباشه، یکی خیلی های نباشه، بعدش هم این کیه، اون کیه. بله. حال شما؟ نه بابا من که سعی کردم کوتاهی نکنم. خودش دلتنگی میکنه. بله گوشی آقای شیبانیه. من یه لحظه پیاده میشم. بعد مامورا سوارت میکنم. الو سلام. آقا خیلی مخلصی. آخه من چی بگم به تو؟ اینه رسمش. شرمنده. شانس آوردی صبح زنگ نزدی ولی همون نیمچه رفاقتمون هم به هم خورده بود. چطور؟ رفاقت که سره میخواستم خیلی اساسی بزنم زیر همه چیز. میگم تو خواهرم اینا، میگم دختر خالم جلو استاد از این اتفاقا زیاد افتاده، جلوتو نگاه کن نکن. بهت میدم. آخه از گرفتاریای من که خبر نداری. پدر زنه دیگه، چشم امیدش به دامادشه. ولی حالتو میفهمم. هر چی دلت میخواد بگو سبکش. اگه صبح زنگ زده بودی بهت میگفتم. واسه همین الان زنگ زدم. گفتم بذار آقا از آسیاب بیفته، عصبانیتت بخوابه، خوش بهت بگذره، یه خود فکرت باز شه. اون وقت میبینی رفاقتمون بعد از این بیشترترم میشه. میزبان بعدی که نداشتی، یه وقت تعارف نکنی ها. بعد بوده بهش بگم اون همه رقمه گوش به فرمان من. دون شیبانی هیچ رقم ملاحظه نکن. شما همیشه اینقدر مهمون نوازین؟ برای مهمونای ویژمون بله، ولی شنیدم خیلی بد قلقی راه نمیدی. ها جون تو یه وقت فکر نکنی کلم علی تو کاره ها. ما فقط خواستیم جبران مفاد کرده باشیم. همین. الو گوش میدی که؟ الو ببین فرشتم توجیه خیالت راحت. تا همینجاش هم از نظر ما همه کی شطور دیدی ندیدیه. بالاخره رفاقت دیگه، باید یه حالی به هم بدیم. خسته نباشید. ممنونم. از کجا داشت میبری؟ اصفهان. کجا داشت میبری؟ میرم باغمون. گوش میدی که؟ الو بفهمید.
چت شده؟ اون مردی که منظورش چی بود؟ تو چی بهش گفتی؟ منظورش از تله ملهی تو کار نیست و شطور دیدی ندیدی چیه؟ یه جور تهدیده نه؟ تو از چی میترسی؟ یا بهتره بگم از کی میترسی؟ تو که دست از پا خطا نکردی بنده خدا. خوشبختانه حسرتش هم ندارم. فکر کردی نوبرش آوردی؟ برو هر جا که دلت میخواد. چه غری نکن. اینجا ماشین گیرت نمیاده؟ لااقل بیا تو فرودگاه برسونمت. لازم نیست. خودم ماشین میگیرم. شما بفرمایید. خود دانی. ولی بدون شیبانی اگه بهش بر بخوره خیلی بدکین است. راحتت نمیذاره ها. میدونستم همش شلتاقه. بیا بالا. اینو یادت رفت. به رئیست هم بگو راست میگفتن آدما رو یا تو سفر میشناسن یا تو معامله. یا هر دو. دو روزه که منتظرم. دیگه داشتم ناامید میشدم. پریروز وقتی اون نامه رو مینوشتم حرفای زیادی داشتم باها. قصد داشتم حسابی به هم بریزم. ولی دیروز یه ماجرایی پیش اومد که تغییر عقیده دادم. دیگه حالا باهات کاری ندارم. تو چی؟ اگه چیزی میخوای بدونی بپرس. معلومه مرگ برای تو شیرین‌تر از مکافاتی که خدا واسط خواسته. خدا، مکافات. منم همیشه مثل تو فکر میکردم تنها سرگرمی خدا مجازات آدم هاست. بگذاریم این حرفا به من و تو نمیاد. خب آقای مهندس خجسته، از من چی میخوای؟ من آمادم. دیگه مزاحم زندگی من و زنم نشو. هیچ وقت. نیازی نبود به خودت زحمت بدی تا اینجا بیای و اینو بگی. ولی اگه واقعا فکر میکنی من یه مزاحم بی سر و پام، بهتره بدونی اون خانم قبل از اینکه زن شما باشه زن من بود. درست 5 سال پیش. ما حتی قرار عروسی هم گذاشته بودیم.
ولی بعد از عقد باباش دیگه حتی نذاش ببینمش. ظاهرا از اولش هم به زور رضایت داده بود. اول دانشگاه رو رشته‌شو عوض کرد، بعدم رفت خارج. کار به زندگی مشترک نکشید. طلاقم غیابی گرفتم با اختیاری که خودم تو عقدنامه داده بودم. لابد شناسنامه‌شو دیدی که المثناست. البته همونقدر که میتونم حدس بزنم چرا ترسیده بهت بگه. حالا میدونم سوالت چیه. جوابم نه. بین ما هیچی نبوده. باور کن راست میگم. یه لطفی به من میکنی؟ اگه ممکنه اینو بهش برسون. کجا؟ بیا میگم برات بیارم. بیا. خانم اسماعیلی حواستون به بچه‌ها باشه معلوم میشه. خب بچه‌ها حالا وایسید. خب بس دیگه وایسید میخوام بهتون یه چیز خوب یاد بدم. بیاین آموزش الف. بچه‌ها برین داخل، کلاستون شروع شد. ساناز جان با شما هم هستم. برو داخل. برای چی اومدی اینجا؟ به موبایلم زنگ زده بودی. میخواستم در مورد چند تا عکس سوال کنم ولی الان دیگه حرفی ندارم. حرفای ناگفته زیادی هست که باید بزنیم. هم من هم تو. من آمادگیشو دارم. دوست ندارم اینجا حرف بزنیم. برگردیم خونه. من به ترحم کسی نیاز ندارم. این ترحم نیست. عذرخواهیه. شاید اون چیزایی رو که برات نوشتم دروغ بوده. شاید همه حقیقت بهت نگفته باشم. حالا دیگه مهم اون نوشته و کم و زیادش نیست. حتی حرف دیگران. مهم باور ماست. من مطمئنم که تو با من خیانت نکردی. چون منم به تو وفادار بودم. باور کن راست میگم. این امانتی مال تو. سینا داد. بازش نکردم چون احتیاجی نبود که بازش کنم. برو به خاله نسیم بگو دوستش دارم. دوستش داری؟ آره خیلی دوستش دارم. بدو. من به زودی از روی این ویلچر بلند خواهم شد. دیروز اینو بهم گفتم. ظاهراً چیزی در حد یک معجزه اتفاق افتاده که با هیچ فرمولی جور در نمیاد. البته من که خیلی سر در نمیارم ولی هرچی هست گمونم به اون عهد و پیمان تو مربوط میشه. حالا دیگه واقعاً خداحافظ تا همیشه حضور خاکی.